نعمتهای الهی در بهشت در چند قسمت قابل عرضه هستند. نخست خدای متعال در قرآن کریم آیه 25 از سوره بقره می‌فرماید و بشر الذین آمنوا و عملوا الصالحات ان لهم جنات تجری من تحتها الانهار کلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذی رزقنا من قبل. پس اولین نوع از انواع نعمتهای بهشتی هذا الذی رزقنا من قبل یعنی چه؟ یعنی همون چیزهایی که در دنیا روزی ماها هست، همون طیبات، البته دیگه الطیبات للطیبین. بنابراین اولین قدم اینه، کما اینکه علامه طباطبایی در تفسیر المیزان از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از طریق فریقه نقل میکنه که فرمود کما تعیشون تموتون و کما تموتون تبعثون. همونطور که زندگی میکنید در خواهید گذشت و از این دنیا خواهید رفت و همان گونه که در گذشتید و از این دنیا رفتید مبعوث خواهید شد. و علیکم السلام. بنابراین اولین قدم این هست هذا الذی رزقنا من قبل. مرحله بعدی مرحله چی هست؟ و اتو بهی متشابهن، چیزهایی در اختیار اهل بهشت قرار خواهد گرفت که مشابه اون چیزهایی هست که در دنیا بوده ولی اونها نیستند. یعنی شبیهن با نعمتهای دنیا اما عین اونها نیستند، متفاوتند از اونها. و اتو بهی متشابه در همین آیه 25 سوره بقره است. شاید تفسیر همین بخش این باشه که قرآن کریم در سوره قاف آیه 35 میفرماید لهم ما یشاءون فیها. خب اون چیزی که ما میخوایم همون چیزی که آشناییم باش دیگه. چیزی که آشنا نیستیم و نمیفهمیم، هنوز احساسات ما درک نکرده که نمیتونیم بخواهیم. انسان چیزی رو آرزو میکنه که باهاش آشنا شده. بنابراین لهم ما یشاءون فیها، اون چیزی که میخوان رو میخوان، بهشون تعلق میگیره. بعد در ادامه میفرماید که ولدینا مزید، یک چیزهای اضافی هم براشون وجود دارد. یعنی شما تا وارد انشالله خدا بخواد قسمت باشه همه با هم وارد بهشت شدیم، در مرحله اول هذا الذی رزقنا من قبل بهمون عرضه میشه که لهم ما یشاءون فیها، از اون چیزهایی که داده شد اونها در اختیارتون قرار میگیره، شما هر کدوم بخوای انتخاب میکنی. اما در مرحله بعد و اتوبهی متشابه هاست، چیزهای دیگری در اختیار قرار میگیره که شبیه آن چیزی هست که در جهان بوده، در این دنیا بوده، که همون ولدینا مزیده، یه چیزهای اضافی که هنوز ما ذهنمون و عقلمون بهش تعلق نمیگیره. اونجاست که باشون آشنا میشیم، میشناسیمشون. این مرحله دوم از بهشت هست. چون بعضیا میگن که آدم که میره بهشت حوصلش سر نمیره. نه،
برای اینکه چیزهایی عرضه میشه و بعدش چیزهای جدیدتری عرضه میشه. اون چیزهای جدید باعث میشه که شما حوصلت سر نره. اما مرحله بعدی مرحله سومه. در مرحله سوم خدای متعال میگه که خب اینجا شما در مرحله اول اون چیزی بود که تو دنیا باهاش انس و الفت داشتی، اون چیزی بود که میفهمیدی در دنیا، اون بهت عرضه شد که شاید خیلی هاشو بهش دسترسی نداشتی، نمیرسیدی. این مرحله اول. مرحله دوم متشابه آن چیزی بود که در دنیاست اما متوجه نمی شدی. متفاوت هم هست، یعنی تشابه دارن اما تفاوت هم دارن. ولی در مرحله سوم که دیگه با اون دنیا آشنا شدی، به اون دنیا رسیدی، قوانین، معیارها، چگونگی اون دنیا رو متوجه شدی، میرسی به مرحله سوم. مرحله سوم چیه؟ خدای متعال در آیه 17 سوره سجده میفرماید که فلا تعلم نفس ما اخفی لهم من قرة اعین. شما میتونی بدانی که وقتی گفتیم بهشت، حورالعین و غلمان و نمیدونم آبهایی که در رودها در جریان و حوض کوثر، همه اینایی که ذهنت میرسه اینا میشه جوایز و پاداشهای مرحله یک. مرحله دو رو تازه حالا و اتوبهی متشابه ها رو شاید بتونی یه تصوری کنی که مثلا نهرهایی که توشون شیر و عسل جریان داره، یا مثلا شربت هایی که مزاجها کافوره. این هم شاید بشه تصور کرد که به اتوبه متشابه هاست. در مرحله سوم دیگه میگه نمیتونید حدس بزنید. فلا تعلم نفس ما اخفی لهم. مرحله سوم مرحله فلا تعلم. چی رو مخفی کرده خداوند که ما نمیدونیم؟ من قرة اعین. برای بهشتی ها در مرحله سوم چیزی هست که چششون یه دفعه برق میزنه، چشمشون روشن میشه که خداوند مخفی کرده این رو جزاء بما کانوا یعملون، برای کارهای خیر و درستی که انجام میدادند. حالا اینا هر کدومشون الان چند مرحله شد؟ 3 مرحله. این 3 مرحله، یه مرحله دیگه هم وجود داره. حالا این هر مرحله چقدر طول میکشه و اینا که ما نمیدونیم که چند سال طول خواهد کشید، چقدر فاصله است بینشون، اینا رو نمیدونیم. ولی در مرحله سوم خدای متعال یه چیز دیگه میفرماید که در چند آیه تکرار شده. مرحله سوم میفرماید که قل اعنبئکم، سوره آل عمران آیه 15-13 بار در قرآن آمده. آیه اولی که از اول قرآن بخوایم بگردیم آیه 15 سوره آل عمران هست. میفرماید قل اعنبئکم بخیر من ذالکم للذین اتقوا عند ربهم جنات تجری من تحت الانهار خالدین فیها و ازواج مطهره. اینا اون مرحله یک. در ادامش در آخرین مرحله رضوان من الله، مرحله رضوانه. لیهدی به الله من اتبع رضوانه. هر کس دنبال رضایت الهیه که رضایت الهی از همه نعمتهای مادی و غیر مادی بالاتره.